درود، وقتتون بخیر. خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم، تاروت ریدر شما، و در این ویدیو میخوایم با هم داشته باشیم فال کلی رو که البته معمولا این فال کراس ریدینگ یا فال صلیبی، خیلی از شما عزیزان که فال میگیرید میشناسید این فال رو. فال کاملی هست، مربوط به 1 سال تا 1 سال و نیم آینده هست، ولی خب نه که فقط مال اون تایم باشه، بستگی به این داره که چه کارت هایی برای شما ببینم. به هر صورت برای تایملاین آینده هست، نزدیک یا دور رو براتون شرح میدم. اما این ویدئومون یه خورده فرق داره. اینطوری هست که من یک سری از حروف رو که 16 تای اولیه هست، 16 تا رو انتخاب میکنم از حروف. اگر نام شما عزیزان با این حروف شروع میشه، از دک و دست کارت که به شما نشون داده شده اولیه استفاده میکنید، و اگر نام شما با این حروفی که اول خط میکشم نیست، پس از دست کارت 2 باید استفاده کنید. اینطور میتونید تفکیک کنید برای اینکه هر فال برای شما بیشتر صدق کنه. حالا حروفی که انتخاب میکنم الان قراره با این دست کارت انجام بشه، بنابراین الان که حروف روی صفحه برای شما ریویل میشه و میبینید، اگر اسم شما جزش هست میتونید که روی این دست کارت نیت کنید. الف رو خط کشیدم، ز و ژ رو خط کشیدم، ف و ق رو داریم، ل و م، 2 4 6 7 تا شد، و چ و ه، پس ه جیمی هست. تازا رو خط کشیدم که شد 2 4 6 8 10 11. 5 تای دیگه میخوام. خ رو برمیدارم، و رو برمیدارم، ت 2 نقطه رو برمیدارم و گ رو برمیدارم، و در نهایت حرف ب رو هم برمیدارم. پس اگر نام شما بزرگواران و مهربانانی که با من همراه هستید این حروف هست که اسمتون شروع میشه، الان میخوایم با هم از این دک و دست کارت ابتدایی شروع کنیم تا زمانی که این کارت ها رو برای فال کلی شما، همه بخش های زندگیتون، حتی اگر یک مسئله کاری هست، قانونی هست، حقوقی هست، یک فرد عاطفی هست، چون یک ردیف و یک بخش اون مربوط به شخصیت احساسی شما میشه، الان نیت کنید، تمرکز کنید تا اینکه این کارت ها رو برای شما مهربانانم بر بزنم. با هم ببینیم در این 1 سال، 1 سال و نیم آتی، یا کلا هر زمان که برگه ها بیشتر برای ما نشون میدن، چه اتفاقهایی ممکنه مقابل شما باشن. خب این از کارت های تاروت شما که اصلی هست با اون فال میگیرم، و در نهایت هم پیشنهادی اگر هست و مسئله هست از کارت های اوراکل ماه میتونیم ازش استفاده کنیم تا اینکه ببینیم برای شما چه چیزی رو نشون میده. این هم از کارت های اوراکل ماه شما. بیایید فال رو با هم شروع کنیم از اون بخشی که برامون توضیح میده اولین اتفاقی که پیش روی شما هست و اولین چالشی که مقابلتون میتونه قرار بگیره چه چیزی هست. اولین اتفاق پیش رو با یک واریزی میبینیم. البته این کارت معانی دیگری هم داره که برای شما خواهم گفت. واریزی، نقدینگی، پول، سود و یا سرمایه که در وعده 10 قرار به شما برسه، یا 10 هفته از حالا هست، یا اولین وعده 10 که مقابلتون هست، یعنی اولین برج 10، کپریکورن و دیما خواهد بود. موضوع دیگری که در این کارت هست، اگر شما به دنبال معامله با افرادی هستید، به دنبال مزایده با افرادی هستید، به دنبال این هستید که اگر یک معامله رو جوش بدید به سود بزرگی برسید، حتی اگر شما فعالیت های کاریتون در زمینه ملک هست، برای خرید و فروش و معاملات هست، یک قرارداد خوشگلی از شراکت که میتونه برای شما پول توپل و خوبی داشته باشه هم در این دوره 10 نشون داده. پس اولین اتفاق پیش رو میتونه یک واریزی، یک نقدینگی یا بودجه خوبی باشه. این بودجه خوب باعث میشه که شما بتونید حتی یک چیزی رو خریداری کنید. مثلا یک دارایی رو میخواستید خرید کنید، یک دیوایسی بوده به کارتون میومده میخواستید اون رو رینیو کنید، جدید کنید. یک چیزی هست که با تهیه کردنش سطح رفاه زندگی شما یا جایگاه زندگی شما میتونه بالاتر بره. پس اولین اتفاق رو این نشون داده. اتفاق دوم خوبی که قرار رخ بده یک حکم و یا اخباری هست از یک، حالا قبولی هست، موفقیت هست، دستاورد هست، فرقی نمیکنه. چیزی هست که رأی مثبتی از سمت دیگران هست و میتونه حکم قانونی باشه. اگر مشکلات حقوقی و قانونی رو از تابستان یا از وعده 5، یعنی از لیو داشتید و هنوز باقی مونده، برای شما میتونه اون رو حل کنه. اگر آزمون امتحانی رو یک بار فیل شدید، شکست داشتید، ناامید شدید، این بار قبولی در اون هست. و کلا هر چیزی که باعث ترفیع شما، باعث ارتقای شما، باعث تایید شما در یک محیطی بشه، میتونه براتون اون رو به وجود بیاره. یا 5 هفته از حالا هست یا 5 ماه
از حال هست، به عنوان یک اتفاق مثبت هست، چون روشنی در زندگی شما رو میتونه به وجود بیاره. حالا این برگه معنی دیگری هم داره. اگر به دنبال پرگننسی و بارداری هستید، شانسی در وعده 5 اگر بیماری و مریضی داره یکی از افراد خانواده که فرزند هست، یعنی مربوط به فرزندان و افراد کم سن هست، حل شدن اون بیماری هم میتونه باشه. ولی به عنوان یک چالش، اول از همه نگاه منفی یک شخص خانومی رو میبینیم که یا بیوه هست یا مطلقه هست یا یک بار در زندگیش یک شکست عاطفی رو داشته. وقتی میگیم شکست عاطفی شاید صرفا رسمی نباشه، یعنی طلاقی که روی ورق نوشته شده نیست، بلکه از یک آدمی خیانت دیده و باعث دارکنس و تاریکی درونه شده. نگاه منفی این آدم تا وعده 11 هست، تا 11 هفته آتی یا تا اولین وعده آکواریوس، یعنی تا اولین بهمن پیش رو خیلی مراقب باشید. این آدم به دنبال بدگویی هست، اگر در محیط کار به دنبال مشکل سازی هست، به دنبال فرستادن یک انرژی منفی هست. حتی ممکنه که اگه در وعده های 11 حالا یا مصادف با ساعت 11 هست، روز 11 هست، شما در یک میهمانی هستید و احساس میکنید حالتون داره بد میشه، اون لحظه در حال چشم خوردن هستید، یک اتفاقی که درون شما میفته بهش دقت کنید، چون حال شما ممکنه حسابی خراب بشه. پس اینجا احتیاج به این دارید که اولا پاکسازی محیط رو انجام بدید، چون در محیط و فضای انرژی زندگی خودتون یک آدمی رو وارد کردید که این شخصیت خانومی که میتونه پوست روشنی داشته باشه، چشمان تیره‌ای داشته باشه یا مژه‌های تیره، میشه گفت مژه‌هاش رو هم حتی کاشته، چون پررنگ بودن چشم مژه رو نشون داده. این آدم ممکنه که ظرافت در کلام، حتی ممکنه صدای نازکی داشته باشه، همش عزیزم عزیزم گویان هست، حدود سنی بین 25 تا 37 سال هست. مراقب این آدم باشید. این شخصیت که یک بار شکست خورده، انگار دوست داره شکست شما رو ببینه. دوم این هست که یک فردی از اطرافیان به دنبال گرفتن یک پولی از شما هست. این پول رو در وعده 11 به این شخصیت ندید، به خاطر اینکه دزدی، ثفت، کلاهبرداری هست. حتی اگر پیشنهاد کار در این محیط هست، بدونید میتونه سمی باشه. اما چیزهایی که بعد با هم میبینیم و الان میخوایم ببینیم، مسائلی هست که ممکنه از سمت اطرافیان اتفاق بیفته و مواردی مقابل خود شما رو ببینیم. اولا چیزی که از جانب اطرافیان هست، میهمانی، جمع، دور همی، جلسه، امضا شدن یک ورقه هست، دعوت از شما هست برای حضور در یک میهمانی، قرار گرفتن در جلساتی هست که باعث سود هست، باعث دیده شدن شماست، باعث رشد شماست. از برگه های تقسیم ارث خانوادگی هست، یعنی از سمت دیگران خانواده ارثی تقسیم میشه و سهمی به شما میرسه. از همه مهمتر این که اگر یک سند خونه‌ای هست، یک مدرکی برای خونه هست و مشکل داره یا در زندگی شما باعث یک سکون و رکودی شده، فروش خونه هست، خرید یک ملک هست، تعیین تکلیف یک سند یا هر مسئله در مورد پراپرتی هست، در مورد خونه هست، میتونه براتون حل و فصلش کنه. و کلا هم از جانب دیگرانی به شما کمک شدن هست. بیشتر میتونه از سمت افرادی بهتون کمک بشه که تحت تاثیر خاک هستن، یعنی اردیبهشت، شهریور یا دی ماهی هستن. اما چیزی که مقابل خود شما هست، برگه‌ای از بازگشت رو میبینیم. کارت های بازگشت چند معنی دارن، ولی اصلی ترینش رو به شما میگم. نفر عاطفی که 4 دوره قبلی، 4 ماه قبلی از برج 4، انگار روابط شما با این فرد به هم خورد، کانکشن ها با این شخصیت به نقطه صفری رسید، جریانات احساسی باعث ناامیدی شد و این آدم ممکنه تحت تاثیر بهار یا آتش باشه و شخصیتی هست که یه دفعه عصبانی میشه، یه دفعه ناراحت میشه، یه دفعه ممکنه براق بشه تحت تاثیر بهار یا مرداد یا آذر. از سمت چنین فردی برای شما بازگشت رو نشون داده، ولی این فرد انگار متوجه یک اشتباهی میشه، برمیگرده اول با بهانه این که ببینه شرایط شما چطور هست، کار خیلی سخت و غیر ممکنی که بوده انجام دادید، احتیاج به کمک دارید یا نه. اولش شاید حس کنید وقتی که این فرد برمیگرده مثلا میخواد شما رو تحقیر کنه، مثلا میخواد شما رو اذیت کنه، ولی نه، سیسش این شکلیه، چهرهش این شکلیه که از بالا انگار همه رو نگاه میکنه، ولی واقعا برای دلسوزی، عذرخواهی، برای پیگیری، برای اینکه بگه من عملم، کاری که انجام دادم غلط بود، برمیگرده. پس بدونید این فرد میتونه بازگشت رو داشته باشه. مسئله دیگری که برای بازگشت هست اینه که امکان داره در این وعده 4 که در کارت هست یک فرصت دوباره‌ای رو داشته باشید برای یک قدمی برداشتن. یعنی یک کاری رو انجام ندادید، مدرکی رو نگرفتید، پولی رو درخواست نکردید، به دنبال یک مشکل قانونی نرفتید یا حتی یک چیزی رو ثبت نام رجیستر نکردید، در وعده 4 دوباره به دستش برید. پس اون چیزی که از سمت خانواده هست در دوره 6 هست،
پایان 6 ماه دوم یعنی پایان پایسز یا اسفند، یا پایان 6 ماه اول یعنی ورگو و شهریور سال بعدی. اتفاقهایی که برای ملک، خونه یا حتی جمع‌های مهمی که شما برای کاری انتخاب میشید. برای بازگشت اما دوره 4 رو نشون داده. 4 هفته از حالا یا 4 ماه از حالا. اما نفری برمیگرده و با بازگشتش یا چیزی فرصتی برمیگرده و باید از این فرصت استفاده کنید. اما این ردیف معمولا ردیف مسائل عاطفی هست و البته مواردی از گذشته به حال رو که برای شما توضیح میدم. اول از همه اگر در مورد مواردی از گذشته هست، اگر شما با یه آدمی مشکلی دارید، با همسایه هست، با محیط کار هست، این مشکل طی 3 دوره به اوجش میرسه ولی بعد تموم میشه. شاید بهتر هست کمی سکوت کنید، شاید بهتر هست کمی خونسرد باشید. این وعده سوم 3 هفته آتی یا 3 ماه آتی هست، ولی اوج سختی‌های کاری هست و بعد از اون روی غلطک افتادن هست. حتی اگر شما مدتی از یک کاری رو آغاز کردید و درآمد خوبی نداشته، برای همه درآمد داشته این حرفه، این کار، شما درآمد خوبی نداشتید، 3 دوره دیگه هم تلاش کنید، میفهمید که خب اینها همه تست کائنات بوده و قرار هست به یک چرخه مثبت برسید. به عنوان برگه‌ای از آینده در وعده‌های زمانی که میتونن دوران 9 باشن، یک سرمایه گذاری که انجام دادید دیگه وقتش رسیده که ازش بیاید بیرون. اگه با یکی از افراد خانواده بیزینسی دارید، اون شراکت رو تموم کنید، باعث ضرر میشه. اگر شما با یک آدمی شریک هستید، اون شراکت رو به پایان برسونید، میتونه مشکل ساز بشه. و اگر شما در مورد سرمایه گذاری بوده، پولی رو یه جا گذاشته بودید و سود میداده، اتفاقا در دوره 9 به اوج خودش میرسه. بعد از این وعده زمانی کاملا باید از اون چرخه کاری خارج بشید، چون بد اقبالی و بدشانسی بعدی در آینده خواهد بود. یا 9 هفته یا 9 ماهاتی هست. پس این مسائل هستن از گذشته به حال و موضوع آینده. اما اگر در حال حاضر نیتتون برای کیس احساسی هست، متاسفانه لجبازی این فرد رو میبینیم، دخالت خانواده رو میبینیم، بهانه‌های خانوادگی رو میبینیم، ترس از مسئولیت پذیری هست، میل برای رفتن، دور شدن و مهاجرت و میل برای اینکه شاید همه کارها رو به گردن دیگران بندازه. اینها خصیصه های خوبی نیستن. به دنبال رابطه‌ای برای ادامه دار شدن هستید که شاید برای زندگی شما توقف داشته باشه. شاید این شخصیت عاطفی به خصوص اگر تحت تاثیر باد و آب هست، یعنی یا کلا جز متولدین خرداد تا میانه تیر هست، میانه مهر تا میانه آبان یا میانه بهمن تا میانه اسفند هست. به دنبال برنامه‌ریزی رو همچین آدمی هستید که خیلی نمیشه گفت آدم مثبتی یا مفیدی برای زندگی شما میشه، یا لجبازیاش رو بیشتر میپسنده تا اینکه بخواد سازگار بشه. پس بدونید این فرد عاطفی ممکنه بارها و بارها قطع و وصل، بحث و یا بهانه داشته باشه ولی به درد ارتباطات با شما نمیخوره. یا سانساین این آدم تحت تاثیر باد و آب باشه، یا منظور رایزینگش هست و اسندانتش هست. پس بدونید در مورد فرد عاطفی بخصوص اگر تحت تاثیر مسئله هست، ثبات رو نمیبینیم، ماندگاری رو نمیبینیم و برگه ها خبر از جدایی میدن که شاید در همون وعده 9 گانه باشه. رابطه‌ای که براش نیت کردید انگار خودتون هم میدونید که اون جریان خوبی که باید رو نمیتونه داشته باشه. اما ببینیم با هم فاکتور جانبی تاثیرگذار در زندگیتون و تاثیرات محیطی. به عنوان یک فاکتور جانبی از کارت‌های حمایت رو می‌بینیم خواستگاری سنتی هست و انتخاب دومی که شاید حق انتخاب رو مدت طولانی بوده که از دست داده بودید. معمولا این برگه نشون میده که احتمال خواستگاری سنتی در وعده 7 هست، 7 هفته یا 7 ماه از حالا. نفری که میتونه جز متولدین خاک و باد باشه، اردیبهشت تا اوایل خرداد، شهریور تا اوایل مهر یا دی تا اوایل بهمن ماه. اختلاف سنی 6 ساله در برگه هست. منظور از پیشنهادات سنتی برای ازدواج یا گزینه سنتی اینه که از سمت یه سری آدم پیشنهاد میشه، مثل خانواده یا مثل آشنایان، ولی دلیل بر بد بودنش نیست. اتفاقا آدم با ثباتی رو میبینیم، شاید در زمینه کارهای حسابرسی، حسابداری یا حقوق فعالیت داشته باشه. پس بدونید همچین مسئله هست. حالا اگر شما کار و کاسبیتون در زمینه هست که بهتون گفتم در دوره 7 یک حمایتی رو دارید، یک پیشنهاد کاری رو دارید و یک جریانی برای شما اتفاق میفته که میتونه باعث صعودتون بشه. پس در وعده 7 حتی اگر با آدم‌های مغروری هم سر و کار دارید و خواهید داشت، صبر کنید، به خاطر اینکه اون آدم‌ها میتونن برای شما مفید باشن. مسئله دیگه آپشن انتخابی تازه هست، به خصوص اگر شما دارید برنامه‌ریزی می‌کنید برای مهاجرت، شما دارید برنامه‌ریزی می‌کنید برای کندن و رفتن. در دوره 7 یک نقص مدرکی رو در محیطی هست که قرار می‌گیرید. یک نقص مدرکی هست یا تغییر هدف شما هست یا تغییر مقصد شما هست. معمولاً برگه‌ها نشون میدن که
اگر شما میخواید مهاجرت به یک مقصدی داشته باشید، مجبور میشید در وعده هفتی که بهتون گفتم یک محیط دیگری رو انتخاب کنید و این محیط دیگر هست که موفقیت آمیز خواهد بود. پس انتخاب دوم دلیل بر وای من انتخاب دوم دارم دیگه نمیدونم چیکار کنم نیست. نه، اتفاقا هر کسی حق انتخاب نداره ولی شما دارید. از انتخاب‌های دومتون استفاده کنید که آینده رو میتونه خیلی تغییر بده. پس محیطی که برای مهاجرت هست ایجاد میشه. پیشنهادات کاری برون شهری، برون استانی و برون مرزی هست، یا اگر مشکلاتی دارید برای مهاجرتی که متوقف شده، در وعده هفت یک گزینه دیگری خواهید داشت، حتما ازش استفاده کنید. این برگه یک محیط تحصیلی هم هست که در دوره هفت میتونید درش موفق بشید. آزمونی که هست میتونید در اون موفقیت به دست بیارید. کاری که هست اگر الان شروع میکنید در وعده 6 و 7 به شما جواب میده. و کلا این برگه یعنی در فضای تحصیلی، یادگیری، مهارتی یا یک موضوعی که باعث رشد شما میشه خواهید بود، فقط باید انتخاب کنید، فقط باید قدم بگذارید در این مسیر. اما بریم به سراغ برگه های پایانی که با هم ببینیم ترس ها و نگرانی های مسیر پیش رو، مسائلی در مورد آینده یا پیشنهاداتی از آینده. اولا به عنوان ترس و یا نگرانی از برگه های سفت و یا دزدی هست. مجددا وعده 11 رو نشون داده، پس احتمال اینکه واقعا در وعده 11 یک مشکلی پیش بیاد هست. یک بیماری و مریضی هست تا 11 دوره آتی ممکنه بیشتر بشه به جای اینکه بهبودی داشته باشه. یعنی راه شما راه اشتباهی هست و اگر شما مصدومیتی قبلا داشتید ولی در موردش پیگیری نکردید، عملی قبلا داشتید ولی اصلا چکاپ براش نرفتید، یا برج 11 یا 11 ماه از حالا برای شما مشکل رو به وجود میاره. به عنوان یک مسئله مثبت یا امیدواری، سایکل جدید احساسی برای شما رخ میده. یعنی یک فرد عاشق پیشه‌ای که نه صرفا برای ازدواج بلکه برای مسائل عاطفی و اعتماد به نفسی که براتون ایجاد میکنه میتونه مقابل باشه. و البته این فرد میتونه جزء متولدین کلا پاییز باشه یا تحت تاثیر وعده‌های فروردین یا مرداد یا پاییزی باشه، یعنی تحت تاثیر آتش هست. این شخصیت رو سبز رو میبینیم به عنوان امیدواری هایی هست که درست زمانی که یک مریضی بتونه به اتمام برسه، جلوی یک مشکل گرفته بشه، یا یک جدایی که سمی بوده اون فرد براتون اتفاق بیفته. چون میبینیم که با گذشتن از چیزی، یعنی چیزی دزدیده میشه، چیزی برداشته میشه، وقتی رها میشید از این انرژی، نفر تازه‌ای به زندگی شما میتونه وارد بشه. شخصیتی که اختلاف سنی 5گانه و 5 ساله‌ای رو با شما داره. اما در مورد آینده، اختلاف‌های خانوادگی قرار هست در دوره پنجم به اتمام برسه. 5 ماه از حالا یا لیو، یعنی در مرداد سال بعدی یا 5 ماه از حالا یک سری مشکلات خانوادگی شما اتمام می‌خواهند داشت، به چرخه پایانی میرسن و انگار موافقت با خانواده هست، یا در مورد چیزی با شما موافقت میکنن یا کاری که دوست داشتید خانواده در موردش تایید کنن شما رو که انجام بدید میتونه اتفاق بیفته. خود این برگه تموم شدن کلکل‌ها و مشکلات و پیروزی هم در یک لولی هست. ممکنه که در این موعد 5 که به شما گفتم یک کار بسیار سخت رو انجام بدید، حتی شاید برای خرید ملک باشه، تهیه یک وسیله، گرفتن یک گواهینامه، مجوز باشه، میتونه در این خصوص باشه. مسئله دیگری که در مورد آینده برای شما نشون داده، در وعده‌های زمانی که مربوط به 6 و 7 میتونن باشن، 6 یا 7 ماه از حالا یا 6 یا 7 فصل از حالا. چون کارت پنتاکلز هست، وعده‌های دور رو هم میتونه شامل بشه. در این موعد زمانی احتمال اینکه یک سری پیشنهادات مشارکتی داشته باشید و شغل خودتون رو بتونید پیاده سازی کنید هست. اگه جزء آدم‌هایی هستید که مهارتی رو یاد گرفتید، مدرکی رو گرفتید یا دارید میگیرید، میتونید یک شغل رو پایه‌گذاری کنید. حالا به خاطر اینکه این دو کارت هم جنس هستن، پس معنی دیگری رو هم می‌بینیم. 6 یا 7 دوره بعد از مهاجرتی که قرار هست داشته باشید، بالاخره کاری که باب میلتونه پیدا می‌کنید. نه دیرتر نه زودتر. در این وعده زمانی کاری که باید برای شما میتونه براتون انجام بشه، یا حتی کاری رو راه اندازی کنید که مثبت هست. پیشنهادی که در برگه به شما شده اینه که در مورد مسائل عاطفیتون امیدواری به انجام چیزی رو دارید که شاید خیلی خوب نباشه. امیدواری های واهی رو کنار بگذارید و باوری در مورد خودتون رو از دست دادید که دوباره باید اون رو پیگیری کنید. فال شما فالی هست که چرخه های مالی، پولی و ارتباطی قرار هست که در یک سال پیش رو تغییر کنن. خیلی از سنگینی های خانوادگی میرن کنار. حتی اگر احساس بستگی بخت داشتید، دیگه از بهار که شروع میشه، یعنی از فصل یکم که آغاز میشه، سنگینی ها در زندگی
شما نیستن و شما میفهمید که خیلی قدرت بیشتری رو دارید. با آدم‌های لجباز شریک نشید، حق و حقوق خودتون رو پیگیری کنید و بدونید موفقیت‌هایی به لحاظ تحصیلی و کاری خواهید داشت، ولی باید قدم بردارید، چون دو تا از کارت‌های شما کارت‌های آتش بودن و این عنصر آتش پیشنهاد میده گام بردارید و جدی باشید، عملی رو انجام بدید، اعتماد به نفس داشته باشید که کلید راه شما هم همین هست. از شروع سایکل عاطفی نترسید. فکر نکنید که اگر گزینه‌ای برای ازدواج رو از دست بدید دیگه مسئله عاطفی ندارید. چرا دارید؟ هیچ زمان تنها نمیمونید. ترس از تنهایی رو از انرژی های خودتون دور کنید. برای شما عزیزانی بود که این دک و این دسته کارت انتخاب شده بود. اما بریم به سراغ مابقی حروفی که باقی مونده. اگر نام شما عزیزانم با این حروف باقی مونده شروع میشه، الان میخوام از دست کارتی که مربوط به حروف شما هست استفاده کنم. نیت کنید، تمرکز کنید تا این کارت ها بر بخورن. حروف روی صفحه برای شما ریویل شده. اگر نامتون با این حروف آغاز میشه، این دست کارت هم برای شما خواهد بود. نیت کنید در مورد تمامی بخش های زندگیتون، چه بخشی هست برای کار هست، زندگی هست، خانواده هست و این میتونه مواردی باشه از موارد پولی. با هم ببینیم که حتی مسائل احساسی رو هم نیت کنید. این کارت ها چه چیزی رو میتونن برای شما نمایش بدن؟ خب این از کارت های تاروت شما. برگه های اوراکل ماه رو هم بر بزنیم تا اینکه آماده باشه، حین فال ازش جواب بگیریم و استفاده کنیم. اول که میخوام فال رو براتون آغاز کنم، از اونجایی هست که برای ما توضیح میده اولین اتفاق پیش روی شما چه چیزی هست و اولین چالش مقابل شما هم چگونه خواهد بود. اول از همه به عنوان اولین اتفاق پروژه هست در دوره یکم که از شما دعوت میشه یا به شما پیشنهاد میشه. خیلی خیلی خوب هست این پروژه رو قبول کردن، حتی اگه قرار هست به خاطرش ماشینی رو بفروشید، خونه‌ای رو بفروشید، طلایی رو بفروشید، دارایی رو بفروشید. بدونید که ورود به این شراکت و ورود به این کار همون راه خوشبختی و توانمندی هست که میتونه برای شما ایجاد بشه. همون مسیر قدرتی هست که میتونه برای شما ایجاد بشه و به پول، ثروت یا به توانایی برسید. خود برگه نمایش دهنده یک دور از یک فصل از حالا یا در فصل یکم، یعنی زمانی که اریس و فروردین میرسه به میانه اردیبهشت، میتونه در این موعدها باشه. پیشنهادات کاری که هست پروژه‌ای هستن، سرمایه گذاری هستن. البته بخشی از پول باید گذاشته بشه ولی به هر حال باعث سود هست. حتی میتونه یک پولی رو در زندگی شما سیف کنه، حفظ کنه، میتونه قدرت شما رو بالا ببره یا اگر ارزش پولی برای بقیه میفته برای شما حفظ بشه. موضوع دیگری که وجود داره تغییر کار هست، تغییر فضای کار هست. حالا یا به این کارت ربط داره یا بی ربط هست. در وعده هایی که مربوط به دوره 10 و 11 هستن تغییر محیط کاریتون هست. چون تغییرات رو در اون سازمانی میبینیم، اینجا چند موضوع وجود داره. اول از همه ممکنه یک کار قبلی به شما پیشنهاد بشه. اگر قرار بهتون پیشنهادش کنن با اون شرایط قبلی اصلا خوب نیست پذیرفتنش. بهتر هست که شرایط جدید رو بگید من الان انقدر پول میخوام، شرایط سخت شده، این امکانات رو میخوام، روزهای فلان برای من سخته، ساعت فلان سخته. اگر دوباره به کاری قرار هست دعوت بشید، اگر مجدد قرار به یک شغلی برید، با ویژگی‌های تازه‌ای که دارید و خواسته‌های تازه‌ای که دارید درخواستاتون رو هم بگید. نترسید. فکر نکنید که مثلا اگه بگید من اینا رو میخوام اونا بگن که نه برو تو خیلی زیاد. نه، اصلا همچین چیزی نیست. بخواید حقتون رو، چون دقیقاً اون چیزی که میخواید به شما داده میشه. بسته شدن قراردادها رو هم میبینیم و ممکنه اسباب کشی باشه چون تغییرات هست. پس در اون سازمان ممکنه آفیس شما عوض شه، دوباره به کاری برگشتن به شما پیشنهاد شه و اسباب کشی و نقل مکانی که میتونه ایجاد بشه. حالا یا 10 یا 11 هفته است، حالا یا طلاقی برج 10 و 11 هست. یک مسافرت ناگهانی هم هست که شاید به دنبال خبر تاییدش بودید. حالا یا پولی میخواستید که باهاش این سفر رو برید، این پول به شما داده میشه، بخش بیشتر این پول به شما داده میشه. یا یک خبری برای تایید ویزا بوده که اون مسئله هست برای شما میتونه انجام بشه. کلا یک سفر ناگهانی هم هست. پس اسباب کشی، تغییرات، درخواست دوباره برای کار و این چیزهایی که به شما پیشنهاد شد به عنوان اولین مسئله مقابل شما هستن. در مورد یک چالش، یک بیماری و مریضی رو میبینیم. معمولا در مورد مشکلات هورمون، مشکلات گوارشی و مشکلات غدد هست. شاید جزء بیماری هایی باشه که علی مدت هست شما رو اذیت میکنه. 3 ماه یا 3 فصل هست
مشکلات متفاوت و عجیب غریبی رو ایجاد میکنه و شاید کسی متوجهش نشده باشه که چیه. احتیاج به ادامه دادن چکاپ ها یا تا 3 ماه آتی یا تا جمینای هست، یعنی تا خرداد سال بعد. اگر مسیر ورزش رو داشتید رها کردید، چالش این هست که باید برگردید به اون. اگر مسیر از تناسب اندام رو کنار گذاشتید، دوباره برگردید به اون. اگر شما چکاپ هایی میرفتید ولی به خاطر اینکه نتیجه نگرفتید بیخیال شدید، راهتون غلط بوده، داشتید به نتیجه میرسیدید، دوباره همون رو ادامه بدید. و کلا در مورد بیماری و مریضی هست مراقب باشید، چه اگر میخواید مسیر سلامتی رو داشته باشید، چه اگر مدتی از خودتون رو رها کردید. این موضوع. مسئله دیگری که برای شما در این کارت هست، یک سنگینی برای چاکرای قلب شما هست. اگر با آدم ها نمیتونید اطمینان کنید، اگر نمیتونید با اونها همدل بشید، دلسوزی قلب رو ندارید، اعصاب بقیه رو ندارید و شاید مسائل عاطفی تو زندگیتون تزلزل داره، بدونید که مشکل چاکرای قلب هست که باید پاکسازی بشه. پاکسازی چاکرای قلب اینجا برای شما پیشنهاد شده، چون میتونه باعث کم شدن چالش ها، باز شدن یک بخت یا شانس بشه. مسئله دیگری هم در این کارت هست. چالش شما اینه که شما یک آرتی دارید، هنری دارید، مهارت. وقتی میگم آرت و هنر، هر چیزی میتونه باشه. شما هنری دارید، به بقیه میتونید نشون بدید، چیزی رو بلدید، به بقیه میتونید یاد بدید، کاری بوده که رهاش کردید. چالش شما تا دوره 3 این هست که ترای کنید، تلاش کنید، دوباره برید به سراغش. چه اشکالی داره که مجدد اون رو بپذیرید؟ بدونید که چالشتون در این مسیر همینه. سرنوشت شما با یک آرت و هنر و مهارت گره خورده، با یک یادگیری، برید به سراغش. اما ببینیم چیزهایی که محتمل هست از جانب اطرافیان اتفاق بیفتن و چیزهای مقابل خود شما. اول از همه به عنوان برگه‌ای که از جانب اطرافیان هست، بدونید واریزی های بزرگ رو میبینیم. کردیت وام گرفتن هست، پول بزرگ گرفتن هست، یک پولی برگشتن هست، حقوق معوقه واریز شدن هست و ممکنه که یا در وعده های خاک یا در وعده 10 اتفاق بیفته. وعده های خاک پیش رو کپریکورن و تورس هستن، یعنی دیماه و اردیبهشت. در خود دیماه این رو نشون داده. واریزی هایی رو برای شما میبینیم که از شراکت ها و شغل های پیشین بوده، یک حسابی تصفیه میشه. اگر قول پولی رو داشتید از یه آدمی و گفته بوده که قسم میخوره که به شما این پول رو برمیگردونه، هی امروز فردا بالاخره واریز میکنه. از همه مهمتر اینه که اگر شما میخواید یک کاری رو راه بندازید ولی بودجه اولیه‌اش نیست، اگر میخواید چیزی رو بخرید و سرمایه اولیه‌اش نیست، قرار هست این سرمایه اولیه بهتون برسه. یا از طریق وام هست، یا از طریق یک قرعه کشی هست، از طریق پولی هست که به شما داده میشه، هیچ فرقی نداره. نقدینگی هایی که بهتون میرسن و شما میتونید شروع کننده یک کاری باشید. حالا چیزی که از سمت بقیه هست، یک موضوع دیگر رو هم میبینید. احتمال داره که از اقوام، آشنایان یا افراد خانواده بیان در این وعده ها به شما پیشنهاد کار بدن و از شما بخواین که سرمایه گذاری بکنید یا با این فرد راهی رو برید، یک کاری رو ادامه بدید. اولش حتما بررسی کنید این مسیر رو، اولش حتما جدی بگیرید این راه رو و بدون بررسی واردش نشید. امضا کردن قرارداد با یکی از اقوام یا اعضای خانواده به مراتب سخت‌تر از آدم غریبه هست. این رو درش جدی باشید. ولی ممکنه که به شما پیشنهاد بدن افراد خانواده که تو بیا، یه زمینی هست، بیا با هم مشارکتی بسازیم. بدونید در مورد حساب کتاب به مشکل میخورید. پس در وعده های خاک یا حتما باید حساب کتاب رو خودتون به دست بگیرید یا اگه بقیه بخوان انجام بدن خوب نیست. اما چیزی که مقابل خود شما هست، چون یکی از کارت های کراش هست، از طرف دیگری یک فرد آشنایی هست که به شما پیشنهاد عاطفی میده، پس با هم این رو بررسی میکنیم. مقابل شما در وعده‌های زمانی که در وعده‌های آب خواهند بود، حالا یا پایان اسفند پیش رو هست، پاییزز، یا در تیر ماه هست، یک نفری که شما میشناسیدش، قبلا مهاجرت کرده بوده، یعنی اینکه قبلا جای کارش، جای زندگیش، محیط فضایی که در اون بوده تغییر کرده بوده یا یک بار جدایی داشت. این آدمو میشناسید، جزء افرادی هست که شاید بهش حسی داشتید. ممکنه این شخصیتی که داریم در کارت میبینیم جزء متولدین زمستان یا خاک باشه، یعنی اردیبهشت یا شهریور یا کلا زمستانی باشه. نفری هست که اختلاف سنی 3 یا 4 ساله رو داره با شما، کوچکتر یا بزرگتر تفاوتی نداره. اما این شخصیت آدمی هست که خیلی ریزبین هست، خیلی حساس هست، خیلی دقیق هست. یک بار یک کاری از مسائل عاطفیش به شکست رسید. قرار هست این فرد به شما ابراز علاقه کنه یا به شما نزدیک بشه. احتمال نزدیک شدن این فرد 6 هفته یا 6 ماه سال در یک میهمانی هست. این نفر رو میبینیم که با شما میخواد صداقت داشته باشه. یک چیزهایی هست از اعترافهایی که به شما نگفته. این آشنای دیرینی که شاید یک بار هم بهتون پیشنهاد داد ولی نشد که بشه، اتفاقایی افتاد که نتونست بمونه، یا یک بار باهاش حرف زدید، فهمیدید بهتون علاقمند هست ولی نتونست در کنارتون بمونه چون مهاجرت و تغییر رو میبینیم.
این آدم ممکنه بیاد به شما پیشنهاد احساسی بده، با شما صادق باشه. در مورد این فرد بدونید که به خاطر شرایط روحیش از یک دپرشن یا یک افسردگی امکان داره خیلی نشه رو حرفهاش حساب کرد. اول احتیاج به یا پاکسازی داره، انرژی درمانی داره، یا احتیاج به مشاور داره. پس شاید خیلی حرفا رو به شما بزنه، اعترافایی که میکنه واقعیه، ولی قولهایی که برای آینده میده، چون این کارت نشون داده که هیچ چیز سر جاش نیست، امکانش هست که شما نیاز داشته باشید این فرد رو با یک مشاوری آشنا کنید تا کمبودها و مشکلاتش رو اول حل کنه. پس چنین آدمی ممکنه به شما نزدیک شه. اما در یک مسئله قانونی ممکنه گیر کنید در همین وعده ششم. حتما از فرد متخصصی کمک بگیرید یا وکیل رو عوض کنید. الان اگر در یک پروسه قانونی هستید، امکان این وجود داره که یک وکیلی، یک فردی که داره کارتون رو انجام میده، صداقت نداشته باشه با شما، حقیقت رو به شما نگه. احتیاج دارید که از یک آدم متخصص دیگری استفاده کنید. پس بدونید در مورد شرایط قانونی ممکنه به یک جریمه برسید، به یک حکم منفی برسید. زودتر اقدام کنید تا وعده 6 بتونید جلوی مسئله رو هم بگیرید. اما بریم به سراغ مسائلی مربوط به گذشته که حالا میتونن تاثیرگذار باشن یا اینکه با همین ردیف رو به فرد احساسیتون نسبت بدید. اگر الان با یه آدمی در ارتباط هستید، چانس خیلی بالایی وجود داره که این آدم سولمیت شما، نیمه گم شده شما، یا فردی باشه که به لحاظ عاطفی بتونه در زندگی با شما پایدار بشه. در مورد شخصیت احساسی که الان نیت کردید، برگه های موفقیت هست، مشکلات خانوادگی کنار رفتن هست، شرایط پولی این آدم بهتر شدن هست و با هم به یک آرزو ظرف دوره 12 رسیدن هست. بعد 12 که در کارت هست مربوط به آینده هست، میتونه 12 ماه از حالا یا اسفند سال بعد باشه. ولی در مورد فرد احساسی که نیت کردید، فکرش مثبت، نیتش مثبت، قدمهاش با حضور شما خوش شانسی و موفقیت رو داره. علاقمندی‌های خوب رو، مثبت رو می‌بینیم. انگار شما مثل یک آرزو براش هستید، انگار شما همون فردی هستید که به دنبال داشتن شما، نگه داشتن شما هست. و در مورد مسائل عاطفی که نیت کردید و اگر فردی الان توی زندگیتون هست یا متأهل هستید یا یک فرد احساسی رو دارید که در موردش نیت کردید، شرایط رو به بهبوده، احساسات پایدار میشن، دوست داشتن ها به نتیجه از یک فرجام خوب میرسن. پس اگر در این ارتباط به خصوص صبر داشته باشید و این مسئله خانوادگی که وجود داره حل بشه، در وعده 12 وصلت رو، پیوند رو و یک نتیجه مثبت رو از این رابطه میبینیم. اما در مورد مسائلی از گذشته، ارث و میراث خانوادگی قرار هست تقسیم بشه. 6 ماه از حال است یا برج 6 سال بعدی هست. بدونید تقسیم ارث و میراث ممکنه زمان برتر از چیزی باشه که به نظرتون میرسه. در همین مسیر صبر نکنید، بیکار نمونید. به شما پیشنهاد شده خودتون در یک مسیر کاری فعالیت‌های بزرگتری رو انجام بدید، چون صبوری برای اون و منتظر موندن برای اون شاید خیلی خوب نباشه. در مورد آینده، رسیدن به یک آرزو در همون وعده 12 که به شما گفتم. اگر در خط مهاجرت هستید، مهاجرت کردن به مقصد مد نظر. و اگر شما ویش و آرزویی دارید که یک حاجت دیرینه است، از 10 سال گذشته بهش فکر می‌کردید، از یک دوره طولانی بهش فکر می‌کردید، قرار هست که به اون برسید. پس بدونید رویا و آرزویی که الان نیت کردید مقابل شماست. فقط کافی هست که اونطوری که باید خودتون رو به اطرافیان نشون بدید، کارهای نیمه تمام رو تکمیل کنید و اون چیزی که باید روش حساب کنید خودتون هستید، نه چیزی که از سمت دیگران میرسه. کاری که از سمت دیگران هست یک بونس هست، یک جایزه هست برای ما. در حقیقت نیروی اصلی رو درون خود ما قرار دادن. پس بدونید که روی خودتون حساب کردن باعث رسیدن به یک آرزو میشه. اما بریم به سراغ بخشی که برای ما میگه فاکتورهای جانبی مسیر پیش رو و تاثیرات محیطی چی هستن. فاکتورهای جانبی رو با برگه سرجری، عمل جراحی، رسیدن به یک التیام و بهبود 7 هفته یا 7 ماه از حالا میبینیم. جمع‌های تازه‌ای که در اون خواهید بود، دوستان جدیدی که پیدا میکنید، نظر افراد تازه‌ای که به شما جلب و جذب میشه و کلا فضای روحی شما که از یک سنگینی یا از یک ناراحتی ممکنه دور بشه. اگر یک آدمی رو از دست دادید، بدونید انرژیش تا وعده 7 در کنارتون هست، نگران نباشید. این فرد که آسمانی شده حامی شما هست. اگر دوستانی رو از دست دادید، اونا در سرنوشت شما نبودن، قرار هست دوستان جدیدی رو داشته باشید. و کلا اگر تفریحات و قدرت خرج کردنی رو از دست دادید در دوره 7، چون حال بهتر هست، حس بهتر هست، شرایط بهتر هست، میتونه این مسئله رو نشون بده که براتون اتفاق میفته. سلامتی رو نشون داده تو عمل یک عمل جراحی رو. اگر برای ظاهر و زیبایی هست، تا دوره 7 دست نگه دارید، ممکنه عدم رضایت رو ایجاد کنه. در وعده 7 عمل زیبایی خوبه. اگر برای جسم هست، زودتر انجامش بدید تا وعده 7 سلامتی رو به وجود میاره. و کلا در مسیر سلامتی ها به التیام رسیدن است. حالا چون یکی از برگه های مسئله خانوادگی
یا کرکتر پدر رو میبینیم. اگر پدر آسمانی شده حامی شماست، در کنار شماست، بدونید که به این داره انرژی میفرسته که سعی کن، تلاش کن، متوقف نشو، من دارم تو رو میبینم. اگر شخصیت پدرگونه بیماری و مریضی داره، قرار هست مریضی اون خوب بشه، قرار هست قدرتش رو بازیابی کنه و به سلامت برسه. نگران این موضوع نباشید که سلامتی به عنوان تاثیرات و ساید افکت هایی که در زندگیتون هستن در وعده 7 بوده. اما هم مسافرت خیلی مهمی رو میبینیم که کارت بازگشت رو نشون داده. یعنی با مسافرت به یک محیطی فردی رو میبینید که شاید خیلی وقت هست توی فکرش بودید، دوست داشتید این آدم رو ملاقات کنید، یا منظور این هست که احتمال چرخه برگشتی برای مهاجرت هست. یعنی اگه الان مهاجرت کردید، توی این محیط خیلی راضی نیستید، از این محیط خیلی خوشتون نمیاد، از محیط حال حاضر رضایتمندی ندارید، بدونید که برای شما مهاجرت برگشتی به نقطه بهتری هست. اون فردی که قرار برگرده شخصیتی هست که هم میتونه جز متولدین خاک هم آب باشه، یعنی هر دو میتونه صدق کنه، یا فردی جز متولدین اردیبهشت، شهریور، دی ماه، یا تیر، آبان یا اسفند، یا ممکنه که یکی از اینها سانساینش باشه و دیگری رایزینگش باشه. پس بدونید اون فردی که قرار هست در یک سفر ببینیدش یا اینکه در یک مسافرت با این فرد برخورد کنید همچین شخصیتی هست. اختلاف سنی 8 یا 9 سال هست و میتونه اختلاف سنی زیاد باشه. نفری هست که به خاطر مشکل خانوادگی و یک رویا و آرزویی که داشته بود فاصله گرفته بود و کلا ارتباطات قطع شده بود، اما قرار هست این فرد رو در یک مسافرت ببینید. مسافرتی که پیش رو هست یا دوره 8 هست یا وعده های زمانی هست که میتونه آب باشه. 8 هفته از حالا یا اولین وعده آب پیش رو اسفند میتونه باشه. پس یک مسافرت خیلی مهم در این تایم لاین هست. حالا معنی دیگری رو هم می‌بینیم. اگه به دنبال انتقالی هستید، در این وعده تایید میشه و انجام میشه. اگر به دنبال این هستید که سفری که انجام نشده یا کنسل شده رو انجام بدید، در این وعده هست. یا خودتون جز این دو متولدین هستید، بدونید مسافرت‌های تازه‌ای در زندگیتون، حالا میتونه بیزنس تریپ باشه، سفر کاری باشه یا مسافرتی برای تفریح باشه، اگر در طبیعت برید انرژی های شما کاملا بازیابی میشن. در مورد فال شما یک سری از انرژی های ماورایی دارید، روشون باید کار کنید. پس مدیتیت کردن یا با طبیعت اخت گرفتن هم پیشنهاد شده. در نهایت ترس ها، امیدواری ها و مواردی از آینده رو ببینیم. به جای نگرانی امیدواری رو نشون دادین. امیدواری مربوط به رسیدن به یک خواسته هست که شاید در زمینه کار هست یا رفتن به یک محیط شغلی که آرزوش رو داشتید. اگر شما جز افرادی هستید که آرزوی رسیدن به یک کاری رو دارید، بدونید که با ایمان و باوری که به رویاهاتون دارید، در وعده 9 ماه از حالا یا برج 9 سال بعدی به این آرزو هم خواهید رسید. یا یکی از کارتایی است که به عنوان امیدواری، فردی که برای محیط کارتون مشکل ایجاد کرده، اون آدم حذف میشه. اگر رقیبی وجود داره، این برگه حذف رقیب هست، چون باور دارید که ارتباط این فرد با نفر عاطفیتون اشتباهه و این رقیب قرار هست که حذف بشه و دور بشه. مسائل احساسی گذشته خانوادگی ممکنه دوباره مرور بشه و دردسرساز هست. یا یک عضوی از خانواده که قبلا اعتیادی داشته ممکنه برگرده به یک اعتیاد، نیاز هست که شما بهش کمک کنید. یا عضوی از اعضای خانواده که معمولا آتش بیاره معرکه هست، ممکنه دوباره بخواد مشکلاتی رو ایجاد کنه. 4 هفته یا 4 ماه از حالا حتما به این موضوع دقت کنید. نگرانی که امیدواریش به دستان شما هست، مشکلی هست که با کمک شما میتونه حل بشه. اما در مورد آینده، ملکی که تکلیفش تعیین میشه، مشکل خونه‌ای که میتونه حل بشه و یا خرید منزل و ملک رو نشون داده. یا اگر مشکلاتی برای یک زمین هست، میخواستید اون رو معاوضه کنید، همین معاوضه میتونه انجام بشه. وعده‌های آتش هست، پایان آذر یا پایان فروردین پیش رو. موضوع دیگری که هست برای شما در آینده دورتر، یکی از برگه‌های رهایی هست، خلاص شدن هست. اگر مدام در یک محیط کاری یا در یک ارتباط بودید که دوستش نداشتید، میخواستید خلاص بشید، یا اگر یک مسیر احساسی دارید که میخواید برید به سمت طلاق، این مسیر براتون انجام میشه ولی 3 دوره طول و دراز هست. یا از زمانی که باور میکنید که این راه شما نیست، 3 دوره طول میکشه. یا 3 فصل آتی هست یا پایان پاییز بعدی هست. اما راههای طلاقی که شما میخواید انجام بشه یا حتی صحبتش شده ولی الان خیلی تمرکز روی موضوع نیست و اصلا حواس پرتی براش ایجاد شده، یا حالت تعلیقی داره و شما پا در هوا هستید. بالاخره جدایی ها پیش رو هستن و این جدایی ممکنه خیلی سخت باشه، خیلی مشکل باشه، ولی عملی شدنش پیش روست. تا 1 سال آینده یکی از افراد خانواده شما ازدواجی داره، میتونه برای فرزند باشه یا میتونه برای عزیزی باشه. ازدواج هایی رو میبینیم که باعث شادی هست. آدم های انرژیشون از یا نسل قبل از شما یا افرادی که آسمانی شدن در زندگیتون هستن. خیلی شما به نشانه ها توجه نمی کنید، من نشانه ها رو برای شما میگم. اول از همه ماه نو و ماه کامل جایی هست که میتونید انرژی بگیرید.
دوم نشانه هایی که مربوط به خرچنگ و البته مربوط به خود تورس یعنی گاو میشن رو باید مد نظر داشته باشید. گل، اگر فردی برای شما گل میاره یا یه جای گل زیبایی رو میبینید، اونها نشانه هستن. نشانه های شما جاهایی هستن که باید حتما روشون کار کنید، افکارتون رو متمرکز کنید، تصمیم گیری خوب داشته باشید یا بدونید شما نظر کرده مثبت هستید. انرژی هایی در زندگیتون هست که قرار هست شما رو به ثروت، آرزو یا توانمندی بزرگی برسونه. بدین شکل برای شما عزیزان و همراهانی بوده که این دک و دست کارت انتخابی وجود داشته.